سلام محصولین عزیز، باز هم خوش آمدید به درس جدید شما. امیدوارم جور صحتمند سر حال باشید و با سلامتی تمام گوش بتین و ببینید درس جدید. درس قبلی ما شما در مورد ولدنکاری گازی بود و در مورد شرایط برشکاری گازی ما شما اندک صحبت کردیم و حالا میاییم به موضوعی که ما چگونه بدانیم که دستگاه برشکاری گازی را با شعله گاز تنظیم کنیم. یعنی در این قسمت چی است موضوع؟ آماده سازی دستگاه چی؟ دستگاه برش گازی. خب به خاطر که ما دستگاه برش گازی را برای ولدنکاری آماده بسازیم چی باید کار کنیم؟ اولین کار که میکنیم باید چی کنیم؟ خود با لباس کار و وسایل ایمنی آماده بسازیم. مجهز، یعنی لباس کار، دستکش، عینک، چیزایی که ضرورت ما باید بپوشیم. دوم، ریگولاتور اکسیژن با بالون اکسیژن و ریگولاتور اکسیژن اسیتلین با بالون اسیتلین وصل کنیم. شما میفهمید که ریگولاتورها هر کدامش از اکسیژن و اسیتلین متفاوت است. هر کدام باید در بالون خود نصب شود. توجه داشته باشید که ریگولاتور اسیتلین با نت چپگرد به بالون اسیتلین وصل میشه. ریگولاتور اسیتلین با نت چپگرد. ریگولاتور اسیتلین با نت چی است؟ نت چپگرد. با نت چپگرد در بالون وصل میشه. پایپ ها برای ریگولاتور مربوط با بست مخصوص وصل شود. یعنی گفتیم که بست مخصوص با موشه، نه که برابر یک سیم چیز تو بتین که باز لیکی گاز شود. با بست مخصوص در هر کدامش چی میکنین؟ نصب میکنین. در بخاطر بستن پایپ ها دقت کنین که پایپ سرخ رنگ مربوط به کدام بالون میشه؟ مربوط به ریگولاتور اسیتلین. میشه که ای باید در ریگولاتور اسیتلین بسته شد. و پایپ آبی مربوط به چی است؟ مربوط به ریگولاتور اکسیژن. هیره اشتباه نکنیم. خب زمانی که را بسته کردیم در ریگولاتور سردگی پایپ ها با بست مخصوصش با برنر برشکاری مخصوص چی میشه؟ وصل میشه. محل وصل پایپ اکسیژن دارای قطر بیشتر است. محل پایپ نسل اکسیژن چی است؟ دارای قطر بیشتر است. نسبت به چی؟ نسبت به محل پایپ اسیتلین. یعنی محل پایپ اسیتلین قطرش کوچکتر است از محل پایپ اکسیژن چی است؟ بیشتر. که خود از این خردی و بزرگی این محلات قطر مانع اشتباه میشه. یعنی نمیگذاره که اشتباه کنید چون هر دوش قطر یک اندازه ندارن. شیردهن‌های خروجی گاز اکسیژن اسیتلین مربوط به برنر کاملا چی کنین؟ قید کنین، بسته کنین، باز نباشن. باز دستگاه آماده به کار است. برای خاطر ایمنی بیشتر چی میکنین؟ نکات اتصالی پایپ ها را از نظر لیکی کنترل کنین. یعنی قسمتی که با ریگولاتور نصب میشه و سر دیگه پایپ که با برنر نصب میشه. این یک بار لیکی را آزمایش کنین و آزمایش لیکی توسط آب است یا صابون آب است که در بین از میگیرین. اگر گاز خارج میشد یک مقدار گاز اعلام میتین او لیکی از رو میگیرین. در غیر از اگر لیکی نداشت مطمئن کار میکنین. خب عملیات برشکاری با شعله اکسی اسیتلین چگونه است؟ تکنیک برشکاری در صورتی که با شعله اکسی اسیتلین کار میکنین تکنیکش چی است؟ در موقع برشکاری باید شعله مناسب تنظیم شود. نه انقدر زیاد نه انقدر کم، مناسب با حالت نوع موارد که شما کنید. و هنگام تنظیم نمودن شعله برنر را در کجا؟ در دست چپ خود میگیرین.
وقتی که شعله گاز تنظیم میکنین کمی زیاد شه مقدارش این با دست چپ میگیرین و وقتی که برشکاری میکنین برنامه را با دست راست میگیرین و در امتداد خط برش چی میکنین حرکت میدین. از شست دست راستان برای حرکت دادن برای به کار انداختن اهرم اکسیژن برش باید چی استفاده میکنه، یعنی از این امو دستکی یا اهرم خود برای اکسیژن برش چی میکنین کنترل میکنین بسته میکنین. نوک مخروط شعله گرم کننده در حدود 1.5 میلیمتر چند 1.5 میلیمتر بالاتر از سطح ورق فلزی نگه داشته شود. یعنی این ورق فلزی است، این چی است؟ نوک مخروطی شعله است. اینی فاصله باید در حدود 1.5 میلیمتر از سطح چی باشه؟ از سطح قطعه کار باشه. خب وقتی تکی از ورق فلزی به رنگ قرمز روشن گرم شد، اهرم تنظیم اکسیژن برش را فشار داده و عمل برشکاری شروع میشه. یعنی زمان قطعه فلزی رو وقتی که به رنگ قرمز یعنی سرخ شد، ما چی میکنین؟ اهرم با شست دست گفتیم چی میکنیم؟ فشار میتیم و عمل برشکاری خود شروع میکنیم. برای برشکاری قایم، یعنی به شکل که ما مستقیم برش میکنیم، به شکل قایم عمود باید از تمام جهات به سطح فلزی چی باشه؟ عمود باشه. یعنی چی؟ سر برنر زمانی که برشکاری میکنیم از طرف چپ راست باید چی باشه؟ با خود قطعه کار عمود باشه. قسمی که شما اینجا در اسلاید ببینین خود برنر از طرف جانبی نشان داده، یعنی چی است؟ عمود است. و از طرف مقابل هم نشان داده که نه به این طرف میلان داره از 90 درجه، نه به چپ راست چی داره؟ میلان داره. یعنی در هر دو جهت باید چی باشه؟ عمود باشه بالای قطعه کار. خب حال به خاطر که شما تمرین مهارتان بلند بره، یک اجرای کار تمرین به شما پیشنهاد میکنیم. در صورتی که شما دستگاه ولدینگ کاری گازی را در اختیار داشته باشین، از برنر برشکاری را در اختیار داشته باشین، شما مطابق به اندازه هایی که در سلاید براتون داده شده چی میکنین؟ یک کار تمرین اجرا میکنین. ببینید در اینجا قطعه کار داده شده، فاصله ها به اندازه های مساوی خط کشی میشن، بعدا محلات خط کشی شده چی میشن؟ اول خط کشی میشه، بعدا محلات خط کشی چی میشه؟ باز خالصنبه کاری میشه، خالصنبه به خاطر ازی که خود خط میتونه که در جریان عمل ولدینگ کاری پاک شود، اما محل برش از پیش ما گم شود ناپدید شود، با خاطر چی میشه؟ خالصنبه کاری میشه تا ما بتونیم دمو مسیر خالصنبه عمل برش کاری را انجام بدیم. خب شما فاصله ها را میتونید چیزی در اسلاید یا مطابق ازی یا نظای دلخواه نظر به مواد که شما در اختیار دارین تعیین میکنین. 10 سانتی، 15 سانتی، 20 سانتی، 5 سانتی، هر چقدر شما مواد اختیار دارین. خط کشی میکنین، خالصنبه کاری میکنین و بعدا چی میکنین؟ با ولدینگ کاری شروع میکنین. خب وقتی که کار کردیم دستور عمل برشکاری با شکل اکسیژن چی است؟ آماده به کار شوین، یعنی لباس کار بپوشین، بالون ها را جور کنین، قطعه کار یعنی ورق فولادی را بگیرین، امور که برش کنین برای کنترل اندازه ها نقشه مربوطه مطالعه کنین. نقشه را مطالعه کنین یا اندازه ها چقدر است. مثلا از خطکش خالصنبه و سوزن خطکشی را آماده کنین، طبق نقشه روی ورق فلز خط کشی کاری کنین، بعدا چی کنین؟ خطوط ترسیم شده را خالصنبه کاری کنین یا علامت گذاری کنین توسط خالصنبه، گفتیم به خاطر که در جریان کار خالصنبه ها پاک نشه. دستگاه اکسیستلین آماده به کار بسازین. آماده ساختنش ما شما صحبت کردیم که چگونه پایپ ها را وصل کنیم، پایپ ها را با برنر وصل کنیم، با رگولاتور وصل کنیم، رنگ پایپ های اکسیژن چه رنگ است، استلین چه یا را گفتیم. دستگاه اکسیستلین برای فشار 0.3 نیوتن بر میلیمتر مربع یا 5 PSI 0.3 نیوتن بر میلی متر مربع یا 5 PSI. PSI گفتیم براتون که پاوند پر اسکویر انچ، یعنی 5 پوند بر انچ مربع. و رگولاتور اکسیژن برای 1.4 نیوتن 1.4 نیوتن بر میلی متر مربع شما چی کنین؟ تنظیم کنین. برنر را بعدا روشن کنین.
شعله مناسب تنظیم کنین، طبق نقشه عمل برشکاری شروع کنین. یعنی فاصله های خط کشیش را و بعدا خالصون بکاریش را مطابق از شعله گاز تنظیم میکنین. اندازه شعله گاز را قبلا شما خواندین که چه رقم شعله گاز تنظیم کردین، عمل برشکاری را انجام میدین. اگر برشکاری به شکل عمود است به شکل عمود، اگر مایل است مایل. در جریان برشکاری چی می‌بینید؟ تفاله ها و اکسید از جر برش را دور کنین. همیشه وقتی که برشکاری میکنین در اون جره که تفاله ها یا باقی مانده های از فلزات ذوب شده در وجود باقی او رو دور کنین. چرا؟ و او را که دور کنین باشه درز ارزیابی میکنین. خب برش را نشده، وقتی را که اگه باشه ارزیابی نمیشه. برش قایم و برش مایله زیاد تمرین کنین تا زمانی که بتانین که یک مسیر خط برش صاف و بدون نواقص چی کنین به دست بیارین. با خاطر که برشکاری گاهی وقت برای آماده کردن قطعات پیشکار آماده میشه و گاهی وقت همون برشکاری مرحله آخری کار باشه. با او خاطر هر چقدر که سطح برشکاری ناصاف باشه ضایعات مواد هم زیاد است. با او خاطر کوشش کنین که زیاد تمرین کنین تا یک برشکاری خوبه یاد بگیرن. در ختم کار چه میکنین؟ در ختم کار با داشت شرایط مسئولیت کار و حفظ محیط زیست که از جمله موضوعات عمده کاری شرایط کنی است. مسئولیت کار و حفظ محیط زیست چی میگه؟ تمام وسایل کار دوباره پاکاری میکنین، به حالات اولش تنظیم میکنین، محل کار پاکاری میکنین و زباله ها در محل مناسبش چی میکنین؟ انتقال میدین. یعنی زباله ها باعث آلوده ساختن محیط زیست نشه. بر علاوه موارد که تا به حال یادآوری کردید به موارد دیگر هم در خصوص برشکاری شما گوش کنید. به غیر موارد دیگر موارد چی است؟ با خاطر برشکاری مایل، یعنی یکی مستقیم عمود است، یکی چی؟ برشکاری مایل. زمانی که شما برشکاری مایل انجام میدین، یکی برشکاری درز قطعات است که به این شکل برش میشه و یکی درز قطعات کار به این شکل برش میشه، به شکل مایل. به شکل مایل برش میکنیم. و در برشکاری مایل سر برنره به اندازه زاویه مورد نظر نسبت به قطعه کار مایل قرار بدن. یعنی 45 درجه 45 درجه، 15 درجه 15 درجه، هر چقدر که میلان ای زاویه است، میلان ای زاویه است مطابق به همی برنره چی میکنین؟ شما میلان میکنین. اگر که این میلان در نظر نگیرین و ای با زاویه چی میکنن؟ تغییر میکنن. خب سرعت پیشروی برنره، سرعت حرکت، سرعت پیشروی برنر باید ثابت و یک نواخت باشه. نشه که تا یک قسمت کم باشه زیاد شوه، زیاد باشه کم شوه. چرا؟ با خاطر اگر سرعت برنر به طرف جلو پیشروی یا عقب نوسان کنه، یعنی تغییر کنه سرعتان، جر برش چی میشه؟ بزرگ میشه. یعنی سرعت کم شد، شعله آتش در یک جای ایجاد میشه، عرض جر چی میشه؟ بزرگ میشه. و بر علاوه سطح جر ایجاد شده دنداندار میشه. به شکل چی میشه؟ دنداندار به وجود میاد. به شکل دنداندار به وجود میاد. خب و مقدار مواد و وقت ضایع میشه. وقت دنداندار شد، عرض کلان شد، 2 میلی 3 میلی از طول تکه کار کوتاه میشه و همچنان مواد گاز اینا چی میشه؟ بیشتر مصرف میشه. سرعت پیشروی متناسب با ضخامت قطعه و اندازه نزل که استفاده میکنین باید شود تعیین شود. با دقت مراقب عمل برشکاری باشین و مطمئن شوید که ذرات تفاله یا اکسید فلزی آزادانه از جر برش عبور میکنن، یعنی به خارج مفته. اگر او در کف جر جمع شود مانع برشکاری میشه و باعث از این میشه که لبه های جر درشت و دنداندار چی شود؟ ایجاد شود. این را باید کوشش کنیم. و در این تصویر شما میبینید در اسلاید که زاویه سر برنر را نشان دادن که از طرف جانبی و از طرف مقابل نشان داده شده که دیجا در برشکاری 90 درجه است نمای جانبیش و نمای مقابلش چی است؟ 45 درجه. البته چی؟ در برشکاری مایل. در برشکاری مایل و در برشکاری عمود در هر دو حالت 90 درجه است. چرا؟
درس به شکل مستقیم عمود برش میشه. پس چیز زاویه برنر هم چی باشه؟ باید 90 درجه باشه. در برش کماری مایل قسم گفتیم اگر 45 درجه 45 درجه، اگر 30 درجه 15 درجه 15 درجه. پس شما این موضوعات که تا فعلا گفتیم یاد در نظر میگیرین، انشالله که یک برشکاری خوب و مطمئنه انجام میدیم. تا ای که در درس بعدی خدمت شما قرار می‌دیم. وقت شما خوش، ایام با کامتان، الله یار و نگهدارتان.